میان دو خردمند سخنی عشق می رفت. یکی گفت خاصیت عشق همه بلا و رنج است و عاشق همه وقت محنت کش و بلا سنج. دیگری گفت خاموش باش، همانا که تو هرگز آشتی پس از جنگ ندیده ای و چاشنی وصال بعد از فراق نچشیده ای. هیچ کس در عالم از صاف دلان عشق پیشه لطیفتر نیست و از گران جانان دور از این اندیشه کثیفتر نی. پرتوی شاهدی عشق است جمال دل مرد. کی کند میل جمال آن که بدیل نیست جمیل. گر از این قاعده حجت طلبد نادانی، حجتم بس بود الجنس الی الجنس یمیل.